سلام دوستان عزیز و همیشه پر انرژی. امروز رو با یه سلام متفاوت و به یاد موندنی شروع میکنیم. سلامی که مثل نسیم صبحگاهی به دلتون برسه. من خیلی خوشحالم که با شماها همراه هستم و امروز قراره یه تجربه جدید رو با هم دیگه داشته باشیم. امروز میخوام یه غذای نو و متفاوتی رو براتون آماده کنم. بادمجونایی که با لطافت با رولت مرغ ترکیب میشن. نتیجهش یه طعم خارق العاده و دلنشینه، مخصوصا برای اونایی که بادمجون دوست دارن. اول از همه از مراحل درست کردنش و مواد اولیه‌اش با هم حرف میزنیم و توی این ویدیو قدم به قدم با هم دیگه پیش میریم. خب دوستای عزیزم، برای درست کردن این غذای خوشمزه ما احتیاج به بادمجون داریم که تعداد بادمجون و مقدار مواد رو حتما مثل همیشه من زیر ویدیو براتون می‌نویسم. احتیاج به سینه مرغ داریم که حتما باید سینه مرغ استفاده کنیم. پیاز، سیر، فلفل، پودر پاپریکا، گردون، نمک و یه مقدارم به جعفری تازه نیاز داریم. من از چرخ گوش استفاده نمی‌کنم برای خرد کردن سینه‌های مرغ. میخوام تو غذا ساز درست کنم. برای همین تو مرحله اول چربی‌های دور سینه مرغ رو میگیرم، به تیکه‌های ریز خردش میکنم و بعد همراه یه دونه پیاز درشت و 3 تا حب سیر مرغ رو داخل دستگاه غذا ساز خرد میکنم و برمیگردم. خب دوستای عزیزم، همونطور که دیدید من سینه‌های مرغ رو داخل دستگاه غذا ساز همراه پیاز و سیر خرد کردم و الان آماده است به این شکل. تو این مرحله احتیاج به چند تا قاشق جعفری خرد شده داریم که من الان میرم جعفری رو خرد میکنم و برمیگردم. به مرغی که چرخ کرده بودیم جعفری خرد شده، فلفل سیاه، نمک و همینطور پودر پاپریکایی که داشتیم رو اضافه میکنیم و الان تمام مواد خوب هم میزنیم. خب من تمام مواد خوب هم زدم. الان کاملا یک دست روش رو با یه سلفون پلاستیکی کشیدم، میذارم داخل یخچال و برمیگردم تا مرحله بعدی رو با هم ادامه بدیم. خب الان رسیدیم به این قسمت که باید پوست بادمجونامون رو بگیریم و به اندازه های یک دست برششون بزنیم. بعد از اینکه پوست بادمجونا رو گرفتیم، بادمجونا رو به اندازه های یک دست برش میزنیم. برای اینکه تلخی بادمجون گرفته بشه حتما داخل یه ظرف یه مقدار آب بریزید و روش نمک بریزید تا یه حدوداً 20 دقیقه تا نیم ساعت بمونه تا تلخی بادمجون گرفته بشه. الان که من روی بادمجونا نمک ریختم، یه مقدار آب میریزم روش و اجازه میدم تا نیم ساعت بمونه تا تلخی بادمجونا گرفته بشه. خب تو این فرصت که گذاشتم بادمجونا تلخیش گرفته بشه، ما برای درست کردن این رولت مرغ و بادمجونمون احتیاج به پیاز داغ داریم که من اینجا میخوام یه مقدار پیاز خورد کنم که زمانی که دارم بادمجونا رو سرخ میکنم پیاز داغمونم آماده کنم.
الان پیازامونم آماده است. بریم پای گاز که قراره پیاز داغمون رو درست کنیم، همینطور بادمجونا رو هم سرخ کنیم. خب من یه مقدار روغن داخل مایتابه ریختم، یه مقدارم زردچوبه داخلش میریزم. بادمجونایی که قشنگ داخل دستمال آبش خشک کردم و گرفتم و میذارم داخل روغن تا سرخ بشه. یکی از چیزایی که میخواستم بهتون بگم اینه که اگر شما از این روش استفاده کنید که مقدار روغنتون کم نباشه زمانی که دارید بادمجونتون رو سرخ میکنید، چون اگه مقدار روغن کم باشه شما تو طول زمانی که دارید بادمجون رو سرخ میکنید هی باید روغن بهش اضافه کنید. ولی اگه مثلا شما 100 گرم روغن بذارید برای کل بادمجوناتون و با روغن زیاد بادمجوناتون رو سرخ کنید، بهتون قول میدم که همون 100 گرم آخرش بهتون برمیگرده داخل مایتابه. چرا؟ چون زمانی که شما روغن زیاد میریزید و با حرارت بالا بادمجونتون رو سرخ میکنید، جذب روغن به بادمجون خیلی کمتر میشه. حتما اینو یک بار امتحان کنید و مطمئن باشید که همون مقدار روغنی که داخل مایتابه است براتون میمونه. همونطور که گفتم اولش با حرارت بالا شروع میکنیم و زمانی که برگردوندیم باید حرارتش رو پایین بیاریم و اجازه بدیم با حرارت پایین قشنگ بادمجونا سرخ و مغز پخت بشه. همونطور که دارید میبینید کلی هم روغن داخلش هست. خب همونطور که دیدید من بادمجونایی که سرخ شد و سری دومش هم دارم برمیدارم و داخل یه دستمال حوله‌ای میذارم تا روغنش کاملا بره. من همه بادمجونا رو سرخ کردم. ببینید چقدر طلایی خوشرنگ شده. با همون مقدار روغنی که اولش ریختم با همون تمام بادمجونا رو سرخ کردم. خب برای شروع کارمون روی یه تخته یه مشمع پلاستیکی، حالا میتونه از سلفون پلاستیکی باشه یا از این کیسه فریزرایی که دارید، بازش میکنید به همین شکل که من گذاشتم صاف روی تختمون میذاریم و برای اینکه گوشتمون روی تخته یعنی روی این پلاستیک نچسبه یه کوچولو آب روش میریزیم، خیلی کم، انقدر که یکم نمناک بشه کافیه. و الان یک مقدار علون رو برمیداریم به این شکل و روی این تختمون میذاریم. خب ببینید به این شکل خوب به کمک دستم اینو صاف میکنم. وقتی یه مقدار با دستمون صافش کردیم این رو میکشیم روش، به کمک یه وردنه قشنگ سطحش رو صاف میکنیم تا به شکل یه مستطیل در بیاد. تقریبا باید قطرش نه خیلی نازک باشه و نه خیلی کلفت. خب الان آماده است. اولین کاری که میکنیم گردو و پیاز داغی که داشتیم و باید روی این شکل به تمام سطحش گردو رو ریختم و نوبت پیاز داغه. به همین شکل پیاز داغم روش میریزم. بادمجونایی که سرخ کرده بودیم و به این شکل روش قرار میدیم. میکنیم از این گوشه به کمک همین پلاستیکی که گذاشتیم به رول کردنش. ببینید به این شکل فشار باید بدید. اولش مخصوصا خیلی باید فشار بدید و بعد همینطور به کمک انگشتامون رولش میکنیم. به همین شکل ادامه میدیم تا انتهاش. سعی کنید سطحش یه دست باشه و اصلا ترگی نداشته باشه، چون اگه ترک داشته باشه زمانی که داریم سرخش میکنیم باز میشه. پس نکته مهمش اینه که اصلا ترک نداشته باشه. هنوز اینا رو در نیاوردم داخل این سلفون پلاستیکی هاست تا لحظه‌ای که از داخل همینا بذارم داخل مایتابه و سرخش کنم. همراه من باشید تا مرحله بعدی رو با هم ببینیم.
برای درست کردن سسمون احتیاج به یه دونه پیاز متوسط داریم که باید خیلی نگینی و ریز خوردش کنیم. رولت مرغ و بادمجونمون داره سرخ میشه. من میخوام این پیاز و گوجه هایی که باید رنده کنم برای سسش رو آماده کنم. تمام اطراف رولت مرغمون رو سرخ کردم و اینا رو برمیدارم به این شکل میذارم کنار. خب الان برای درست کردن سس پیازایی که خورد کرده بودم یه مقدار که پیازمون رو سرخ کردیم، البته من یه مقدار بهش زردچوبه اضافه کردم و الان گوجه هایی که رنده کرده بودم من بهش اضافه میکنم. خب یه مقدار که گوجه رو تفت دادیم بهش فلفل، پودر پاپریکا و نمک رو اضافه میکنیم. 2 تا قاشق ربم اضافه میکنم و خوب تفتش میدم. یکم فلفل دورنه‌ای بهش اضافه میکنم و دیگه زمانش رسیده که آب جوش بریزم و تمام. خب حتما بهش آب جوش اضافه کنید. و الان رولای مرغمون رو میذاریم داخل سس. اینجا یه مقدار قورم داخل این سس میریزم که طعمش رو فوق‌العاده میکنه. شما اگه خود قوره هم نداشتید میتونید آب قوره بهش اضافه کنید. درش رو میذاریم، اجازه میدیم تا رول مرغمون خوب بپزه. خب توی این مدت که داره غذامون درست میشه حتما بیاین به غذا سر بزنید، از این سس بردارید و به این شکل روی غذا بریزید. تو این فاصله که گذاشتم غذا آماده بشه میخواستم راجبش باهاتون حرف بزنم که این غذا به خاطر اینکه حالا اسمش رولت مرغه یه غذای خارجی نیست صرفا. اگه خوب دقت کرده باشید تمام موادش مال آشپزخونه ایرانیه، مثل همون سبزی جعفری که داخلش ریختیم یا اون قوره. کلا طعم آشپزخونه ایرانی و غذاهای اصیل ایرانی داخلش هستش و صرفا به خاطر اسمش که رولت مرغ و بادمجون یه غذای خارجی نیستش. حالا شما مثلا به ذائقه خودتون میتونید مثلا به جای گردو مثلا چیز دیگه ای بذارید یا اصلا گردو رو نذارید داخلش. دیگه میگم یه چیز نوآوری جدیده دیگه. خب الان آشپزخونه های ایرانی هم مثل آشپزخونه های دیگه داره هر روز چیزای جدیدتری بهش اضافه میشه که خب در واقعیت همون طعم اصیل خودمون رو داره، ولی خب شکل و فرمش یه مقدار فرق میکنه. خب همینطور که دارید میبینید غذای ما دیگه آماده است. زمانی که آبش کشیده شد و اینجوری به روغن دادن افتاد یعنی غذا آماده است. من زیرش خاموش میکنم، سرو میکنم و بهتون نشون میدم. خب دوستای عزیزم همینطور که دارید میبینید غذای خوشمزه ما آماده شد. امیدوارم که این دستور پخت الهام بخش شما عزیزان باشه و توی آشپزخونه هاتون نوآوری ایجاد کنه. از همراهیتون ممنونم، چون بدون شما این سفر کوچیک توی دنیای طعم‌ها هیچ معنایی نداره. اگه ویدیوی من براتون مفید بود لطفاً ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتون بفرستید. مرسی که تا انتهای این ویدیو هم همراه من بودید. تا یه ویدیوی دیگه با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.